با جای کارد و سلاح و موادی ترکنده کلاویاتور و موشک. از بس که گشت و گذار در کوچه ها خطرناک است، جوانان ترجیح می دهند در خانه نشسته به دشمنان مجازیشان تیر خالی کنند. اما بعضی جوانان تنها با بازی در کامپیوتر قناعت نمی کنند و در پی ساختن بازی های کامپیوتری شدند. از جمله در هرات گروهی از دختران مدت 3 سال 20 بازی کامپیوتری آفریدند. در بازی نوترینشان مبارزه نه با جنگجویان بلکه با کوکنار است. در 1 سال اخیر استحصال افیون 2 برابر بالا رفت و کشتزارهای کوکنار 63% افزایش یافت. بازی آفریده دختران با افیون مبارزه برید نام دارد. برای ساختن آن 1 ماه لازم شد. شرط بازی بسیار ساده است. قهرمان مجازی باید کوکنار را نابود کرده به جای آن زعفران کشت کند. در این میان او باید به مینه بر نخورد و از جنگجویان و قاچاقبران مواد مخدر سری وقت فرار کند. این دختران ساختن بازی‌های کامپیوتری را با مساعدت سازمان جمعیتی کاد تو اینسپایر آموختند. هدف سازمان کاهش دادن بیکاری میان زنان افغان است. در افغانستان فقط 16% زنان صاحب شغل هستند. حالا به این طرح 90 دختری از 15 تا 25 ساله جلب شدند. همه آنها می‌خواهند در آینده برنامه ساز شوند.